این کارت درست نبود فهیمه. حالا میبینیم همون. ای خدا، به هم کمک کن. دخترمو از هر شری حفظ کن. من که به جز تو کسی رو ندارم. خودت مراقبم باش. مراقبم باش ای خدا. چه کار میکنی گلناز؟ هیچی مامان، داشتم کتابامو میدیدم. نتایج امتحانات کی میان؟ تازه اول ماه آینده میان. مامان میگم کتابای فوق لیسانس رو بگیرم، از الان شروع کنم به خوندن، اینجوری حسابی آماده میشم. لیسانس رو گرفتی، همینش هم دیگه زیادیه. من میخوام خیلی زود بفرستمت خونه شوهر. مامان اگه به دست شما بود خیلی وقت پیش شوهرم داده بودین. تازه‌شم. وقتی چیزی دست شما نیست چرا اینقدر بهش فکر میکنین ها؟ چرا دست من نیست؟ خواستگاریت که قطعیه، فقط میمونه عروسیت. داشتم فکر میکردم با آبجیرانیا صحبت کنم، ببینم این پسر عمران دوباره به تو زنگ نزده؟ نه مامان، چرا باید به هم زنگ بزنه؟ آخه چرا داداش عمران دوباره زنگ بزنه؟ اون هر وقت زنگ میزنه تو کلی حرف بارش میکنی. آخه یه نفر تا کی میتونه این همه بد و بیراه و تحمل کنه گلناز؟ گلناز ببین دخترم، اگه عمران زنگ زد یکم باهاش حرف بزن. اگه حتی کار بدی هم کرده چند بار ازت عذرخواهی کرده. اتفاقای گذشته رو فراموش کن. باید به بقیه زندگیت فکر کنی. باشه؟ مامان به کی دارین این حرفو میزنی؟ این هیچی تو سرش نمیره، هرچی دلش بخواد فقط همون کارو میکنه. با گفتن شما هیچی فرق نمیکنه. شما یه کاری کنین، با خاله رانیا حرف بزنین، تاریخ عروسیشون رو مشخص کنین. خیلی وقته که داره از ازدواج امجد و بیتا میگذره. ولی هنوز آبجیرانیا هیچ حرفی درباره ازدواج عمران و گلناز پیش نکشیده. بعد این همه مدت حتی هیچ تماسی هم نگرفته. باید خودم باهاش حرف بزنم. الو دختر نازم بتول، حالت چطوره؟ من خیلی خوبم مامان. شما بگین حالتون چطوره؟ این روزا کجایین؟ چند روزه که هیچ تماسی با هم نگرفتین. آخه من به جز تو کیو دارم که به یادش باشم؟ راستشو بخوام بگم کل روزو به هر بهونه‌ای فقط از تو دارم حرف میزنم. پس چرا یه تماس هم نگرفتی؟ حتی یه خبر ساده هم ازم نگرفتی که حالم چطوره؟ دخترم میدونی خدا تو قلب مادر یه زنگ گذاشته، وقتی که اوضاع به هم میریزه اون زنگ خوابو بهشون حروم میکنه، نمیذاره حتی یه لحظه آروم باشن. بعدش من میدونم که اوضاعت رو به راهه، برای همین خیالم راحته. دیگه چه خبر؟ امجد چطوره؟ امجد خیلی خوبه مامان، خیلی هم ازم مراقبت میکنه، خدا رو شکر.
باشه مامان، من برای این باهاتون تماس گرفتم که بگم امشب من و امجد میایم اونجا پیشتون. قراره شما اونجا بمونیم. قول میدم تا 1-2 روز پیشتون بمونم. این که خیلی خبر خوبیه. کار خوبی کردی بهم گفتی. حالا برای شام غذای مورد علاقتون رو میپزم. بتول بگو ببینم آبجی هاجر خونه است. گوشی و بده بهش حالشو بپرسم. آخه یه چند روزی میشه باهاش حرف نزدم. باشه، من گوشی رو میدم بهشون. شما بیرون بودین عمه؟ آره، برای آشپزخونه یکم خرید کردم. چی شده؟ آخه مامانم زنگ زده گفت میخواد باهاتون حرف بزنه. باشه، پس بی زحمت اینا رو ببر تو آشپزخونه. باشه، میبرمشون. الو، سلام رانیا. چی شده؟ یاد ما افتادی؟ من که همیشه به تو فکر میکنم خواهر. فقط امروز کم نگران بودم. برای همین گفتم زنگ بزنم. چی شده رانیا؟ همه چی خوبه؟ خواهر، من با همین دستای خودم طناب دار انداختم گردنم. اون موقع اصلا حواسم نبود، ولی الان دارم حس میکنم که این طناب میخواد منو دار بزنه. به خدا وقتی بهش فکر میکنم رمق از دست و پام میره خواهر. گفتم باهات مشورتی بکنم. چی کار کنم آخه؟ درست بگو ببینم چی شده؟ تو تونستی از دست فهیمه خلاص بشی، ولی الان افتاده به جون من. همین امروز زنگ زد. من که حس میکنم میخواد از عروسی عمران و گلناز با هم حرف بزنه. تو بهم بگو چی کار کنم؟ چجوری دست به سرش کنم؟ نیازی نیست دست به سرش کنی رانیا. خیلی رک و پوست کنده بهش بگو دختر لیاقت اینو نداره که کسی بیاد خواستگاریش. والا بره گم شه. از این مصیبت خودتو خلاص کن. ولی آبجی اگه یه آشوبی به پا کرد چی؟ و خبرش به گوش امجد برسه؟ خب به گوشش برسه. ای بابا، این امجدم پسر همون نجیب احمده. چه کار میخواد بکنه؟ هیچی نمیشه. تو نگران نباش. باشه آبجی، اگه تو میگی پس خب. ببین رانیا، تو نگران نباش. من میدونم که چطوری باید فهیمه رو توی مشتم بگیرم. از نقطه ضعفش خبر دارم. آخه برای چی اینقدر نگرانی؟ اگه یه وقتم خواست کاری کنه خودم درستش میکنم. نقطه ضعف؟ از چی داری حرف میزنی؟ آخه تو چی فکر کردی؟ فکر کردی چون دلش برای من سوخته با نجیب احمد ازدواج نکرده؟ از ترس دای عیاز بوده که قبول نکرده. رانیا میدونی من به فهیمه گفتم که تمام این کاراتو میذارم کف دست دای عیاز. خودشم خوب خبر داره. اگه دای عیاز اون خونه رو ازش بگیره دیگه یه سقفم نداره که بالای سرش باشه. برای همینه که ساکت نشسته، وگرنه تمام نقشه هاشو عملی میکرد. آفرین خواهر، عجب بازی خوبی سرش در آوردی. من هیچ وقت به این قضیه دقت نکرده بودم. ای رانیا، من چه بازی سرش در آوردم؟ من فقط ترسوندمش. بازی اصلی رو گذاشتم سر فرصت. حساب کتابای قدیمی رو باید با فهیمه تصفیه کنم. حتی نمیدونم چه بلایی سرش بیارم که جبران تمام بدبختیایی که سرم آورده بشه. کاملا درست میگی آبجی. باشه، بعدم با هم حرف میزنیم. خداحافظ. خیلی خوب باشه. عمه هاجر کاملا درست گفته. شما هم دیگه این داستانو تمومش کنید. تو هنوز عمه هاجرتو نشناختی. میخواد از این طریق ما بریم جلو تا خودش بتونه از فهیمه انتقام بگیره. مامان، شما الکی خاله فهیمه رو برای خودت گنده کردی. الان چون از اون میترسی نمیذاری من ازدواج کنم؟ من هیچ ترسی از اون ندارم. فقط نگران دخترمم. اون الان با امجد تو خونه خودش خوشبخته. از این میترسم که نکنه یه وقت براش مشکلی پیش بیاد. فقط این فکره که باعث میشه نگران شم. مامان، هیچ اتفاقی نمیافته. دیگه چیزی که باید میشد شده. شما فقط آماده شین. باید فردا بریم خواستگاری. تو نمیتونی چند روز دیگه صبر کنی؟ مامان، من که میتونم صبر کنم، ولی خب اونا نمیتونن بیشتر از این صبر کنن. میخوان دخترشون ازدواج کنه برن خارج. حتی شاید منم با خودشون ببرن. هر چقدرم بگردم همچین مورد خوبی رو دیگه نمیتونم پیدا کنم. شما چرا متوجه حرف من نیستی؟ خیلی خوب باشه. بهشون بگو فردا میریم خونهشون. حالا درست شد. من باشون حرف میزنم. این چیزا برات عادت شده گلناز.
هر چقدرم یه اتفاق خوب باشه تو بالاخره از توش یه چیز غم انگیز در میاری. آخه مشکلت چیه؟ برای چی متوجه نمیشی دختر جون؟ مامان الکی خیالش از این موضوع راحت نیست. خاله رانیا مجبور شده بذاره تو و عمران با هم ازدواج کنین. اون میخواد زندگی دخترش رو حفظ کنه، چه خوشبخت باشه چه نه. ولی الان هر چی که هست مجبور تو رو برای پسر خودش بگیره. منم که فقط به خاطر خوشحالی تو امجد و فراموش کردم. اگه تو با داداش عمران ازدواج نکنی، بتولم دیگه نمیتونه با امجد زندگی کنه. تو یادت رفته دردانه، اون دوتا دیگه با هم ازدواج کردن، تو هیچ کاری نمیتونی بکنی. من خیلی کار از دستم برمیاد، تو نمیتونی. میخوای چی کار کنی ها؟ اینو وقتش که برسه بهت میگم که چی کار میتونم بکنم. ولی بهتره دعا کنی که اون وقت هرگز نرسه. خیلی خوب، حالا چرا یه زنگ به داداش عمران نمیزنی و حرف بزنی؟ مگه دیوونه شدی؟ برای چی بهش زنگ بزنم؟ اگه باهاش حرف بزنی اون وقتی که بهش شک نمی‌کنی، اینطوری حداقل خیالت راحت میشه. نه، اصلا باهاش حرفی ندارم. ببین، فقط یه بار بهش زنگ بزن. حداقل به خاطر من این کارو بکن. لطفاً یه بار بهش زنگ بزن. معلوم است چی کار میکنی؟ زنگ میزنم، ساکت شو. دردانه، من باهاش حرف نمیزنم. داره زنگ میخوره. دردانه، داره زنگ میخوره، باید باهاش حرف بزنی. قطع کن لطفا. بگی زود باش. زود باش دیگه. شورشو در آوردی. الو؟ الو. چی کار داری؟ چی شده امروز بهم زنگ زدی؟ نه، من زنگ نزدم. دردانه با هم لج کرد، برای همین شماره تو گرفت. آها، پس الان میخوای بگی که به میل خودت با هم حرف نمیزنی، بلکه فقط به اصرار دردانه با هم حرف میزنی؟ نه، اصلا اینطوری نیست. ببین اگه اینطوریه خب بهم بگو گوشی رو قطع کنم. برای چی اینقدر بهم گیر میدی؟ دارم باهات حرف میزنم دیگه. خیلی ازت ممنونم که داری منت سرم میذاری. حالا بگو چی میخواستی بهم بگی؟ خب، میخواستم بپرسم که واقعا خاله رانیا با مامانم برای ازدواجمون حرف زده؟ چرا اینو میپرسی؟ فقط میخواستم بدونم که واقعا با ازدواج ما موافقه یا مامانم داره اشتباه میکنه. خب آره، اون که راضیه. اگه تو راضی نیستی خب الان بگو. چرا ساکت شدی؟ بگو دیگه. تو راضی هستی؟ ولی به نظرم تو نباید یه همچین سوالی ازم میکردی. چرا؟ چرا نباید یه همچین سوالی میکردم؟ چون که تو فقط بدیهی منو میبینی. من جز تو هیچ وقت به کس دیگه ای فکرم نکردم. تازه تو قسم خورده بودی که دیگه هیچ وقت خونه ای ما نمیای. برای همین منم تو دلم شک داشتم. اون قسممو که چند بار شکوندم. حتی من کفاره‌شو هم دادم. اینم گفته بودم. یه سری قسم ها هستن که شکستنشون هیچ کفاره ای نداره. گفتم نکنه قسمم از اونا نباشه. وگرنه گناهکارم. ولی کافر که نیستم. حالا شکت برطرف شد. دل عاشقا خیلی پاک و معصوم عمران. یه ذره حرف قشنگ که بشنون دلشون نرم میشه. الانم که از زبون خودت شنیدم همه یه شکم برطرف شد. باشه، خدا رو شکر که حداقل یه حرفمو باور کردی. نگران نباش، خیلی زود میام خونتون رو برای ازدواج حرف میزنیم. حالا کیف میده. حالا وقتی بفهمی قراره با یکی دیگه ازدواج کنم خیلی بیشتر کیف میده. اون موقع است که دلم خنک میشه. چی شد؟ به داداش عمران چی گفتی؟ هیچی. یعنی چی هیچی؟ باشه دیگه، یعنی همونی که گفت زنگ بزن از همون پنهون میکنی. بعدش هم از قرمزی چهرت کاملا معلومه به هم چیا گفتین. ولی من میخوام از زبون خودت بشنوم. زود باش به هم بگو. اذیت نکن دردانه، اون هیچی نگفته. میگی یا نه؟ اونا کی میخوان بیان برای ازدواج حرف بزنن؟ گفتم که همچین خبری نیست. چرا اذیت میکنی؟ باشه، به هم نگو. ولی گلناز یه چیزی رو همیشه یادت باشه.
من فقط و فقط برای خوشحالی تو بود که عشقم رو فدا کردم، وگرنه هیچ قدرتی تو دنیا نمیتونست بین من و امجد فاصله بندازه. پس هر دفعه میخوای بزنی تو سرم که به خاطر فداکاری تویی که با عمران ازدواج کردم؟ پس یعنی قضیه تا ازدواج پیش رفته. بعد همین چند لحظه پیش فکر میکردی که داداش عمران باهات ازدواج نمیکنه. آره، تا همین چند لحظه پیش حس میکردم که اون واقعا با هم ازدواج نمیکنه. ولی الان که باهاش حرف زدم یه کوچولو مطمئن شدم. یه کوچولو مطمئن شدی؟ آره یه کوچولو مطمئن شدی؟ ببینمت. عاشقتم. مامان، بچو، مامان، چطوری دخترم؟ خیلی خوبم. شما چطورین؟ منم خوبم. امجد تو چطوری؟ خوبم ممنون. شما حالتون چطوره؟ خدا رو شکر پسرم. چرا وایستادین؟ بیاین بشینیم. نه من فقط اومدم بتول رو برسونم. یه دفعه دیگه میام انشالله. الانم یه مقدار کار دارم. مگه میشه همینطوری بری؟ از وقتی شنیدم شماها دارین میایین از اون موقع رفتم تو آشپزخونه و بیرون نیومدم. داشتم غذای مورد علاقه شما دوتا رو میپختم. بیا بگیر بشین. غذا تو که خوردی اون وقت هرچه خواستی برو. دیگه نمیخوام چیزی بشنوم. بگیر بشین. آره امجد، غذا بخور بعد برو. باشه. بفرمایید. بشین. داییت هم که دیگه الان میرسه. اون موقع که اومد غذا رو میارم. مامان، منم میام آشپزخونه کمکتون میکنم. نه من هیچ نیازی به کمک تو ندارم. تو فقط برو عمران رو صدا کن. نشسته تو اتاقش منتظر شماست. باشه مامان. منم برم آشپزخونه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. گلناز، مامان خیلی وقته که رفته بیرون ولی هنوز برنگشته خونه. معلوم نیست کجا مونده. به تو چیزی نگفته که داره کجا میره؟ نه، فقط اینو بهم گفت که یه کار واجب داره. نگفت کجا میره. شاید برای کارش رفته باشه جایی. دیگه کجا میتونه رفته باشه؟ معلوم نیست مشکلات مامان کی قراره تموم بشه. به چه سختی تونست یه کار خوب پیدا کنه که اونم پرید. معلوم نیست کدوم چشوری چشممون زده. گلناز، نکنه مامان رفته خونه خاله رانیا اینا؟ چرا باید بره اونجا؟ نکنه مامان چیزی بهت گفته؟ آره، دیروز یه چیزایی از این قضیه بهم گفته بود. ولی مامان نباید بره اونجا. چرا نباید بره اونجا؟ اصلش اینه که اونا باید بیان اینجا که از ازدواجمون حرف بزنن. رفتن مامان اصلا خوب به نظر نمیاد. چه مامان بره اونجا چه اونا بخوان بیان اینجا چه فرقی میکنه؟ خیلی فرق داره دردانه. خیلی فرق میکنه. گلناز، تو چرا همیشه فراموش میکنی؟ این ازدواج طبق هیچ قاعده‌ای نیست. این فقط سر یه معامله داره انجام میشه. رفتن مامان اونجا خیلی هم خوبه. تو چرا همش این موضوع تکرار میکنی؟ برای اینکه همیشه فراموش میکنی منم مجبور میشم یادت بندازم. حالا کجا داری میری آخه؟ بله آقا. داریم الان از خونه راه میافتیم، یکم دیگه میرسیم. آره پدر مادرم هم هستن. خدافظ. مامان چرا منو با خودتون نمیبرین؟ منم میخوام ببینم عروس آیندمون چطوره. دیگه برادرت دختره رو دیده. اون که بپسنده دیگه خوبه. حالا دیدن و ندیدن ما چه فرقی میکنه؟ بازم هرچی مامان، ما که نمیتونیم به حرف عمران کسی رو بیاریم تو این خونه. تو که داداشتو خوب میشناسی. همینطوری چشم بسته کسی رو نمیپسنده. پسرم واقعا عاقله. تمام فکراشو کرده که این ازدواجو قبول کنه. یه بار که این قضیه رسمی بشه بعدش خانواده ها رفت و آمد میکنن. اون وقت با هم میریم. فعلا نمیخواد بیای باشه؟ مامان شما هنوز آماده نشدی؟ نه من که آماده شدم.
عجله کن مامان. باید دنبال بابا هم بریم. اونا هم منتظرن، هی دارن زنگ میزنن. خیلی خوب باشه، دارم میام. من میرم ماشین رو روشن کنم. باشه. خیلی خوب، پس من میرم دخترم. باشه مامان. راستی اگه یه وقت امجد اومد دنبالم من باهاش میرم. شما کلید خونه رو بردارین. آره من کلیده خونه رو دارم، تو میتونی بری. خداحافظ. خداحافظ مامان. گلناز، حالا من همینجوری یه چیزی گفتم، ممکن اصلا مامان اونجا نرفته باشه. خب حالا اگه 1% خونه اونا رفته باشه، با زنگ زدن تو که بر نمیگرده خونه. تو الکی داری خودتو اذیت میکنی. گلناز، اینم که معلوم نیست چشه. کسی خونه نیست؟ خاله فهیمه، شما؟ اومدم آبجیرانی ها رو ببینم. شما بشینین، من برم براتون چای بیارم. نه من چای نمیخوام. مامانتو صدا کن، یه کار واجب باهاش دارم. خب آخه مامان همین الان با داداش امران رفتن بیرون. جدی؟ شما که میخواستین بیاین اینجا، خب چرا بهش یه زنگ نزدین؟ دخترم، من از دیروز دارم زنگ میزنم ولی جواب تماسمو نمیداد. برای همین با خودم گفتم بیام ببینم حالش خوبه یا نه. بله خاله، حالش خیلی خوبه. شما بشینین منتظرش بمونین، من میرم براتون چای بیارم. بعدشم ممکنه یکم دیر برگرده. جدی؟ ببینم تو میدونی کجا رفته؟ آره، رفته برای داداش امران خواستگاری کنه. خاله فهیمه، چی شد؟ بیا بشین اینجا، لطفاً بشینین. حالتون خوبه؟ خاله بشینین یکم استراحت کنین. انگار اصلا حالتون خوب نیست. بشینین، من الان براتون آب میارم. خاله بفرمایید، لطفاً آب بخورین. خاله ببینم شما حالتون خوبه؟ اگه حالتون خوب نیست همین الان میبرمتون دکتر. نه. تو چی گفتی؟ گفتی آبجیرانی ها کجا رفته؟ خب اون رفته خواستگاری. کجا؟ خب اون رئیس داداش امرانه، رفتم برای دخترشون خواستگاری کنن. آخه چی شده خاله؟ چرا دارین میپرسین؟ هیچی. خاله کجا دارین میرین؟ خاله آخه با این حالتون. آبروی منو که جلوی همه بردی. منم این کارو نکردم فیده. واقعا؟ پس کی گفت که تو این کارو بکنی؟ قلبم از اینکه تو رو از دست بدم ترسیدم. عشق من نمیذاره که تو مال کسی بشی. من اینجور عشقی نمیخوام که پدر و مادرمو به خاطر من بی‌آبرو کنه.
خاله شما اینجا حالتون خوبه؟ من خوبم. تو چطوری؟ منم خوبم. کجا میرید؟ میخواین من برسونمتون؟ آره؟ نه خودم میتونم برم. واقعا از دیدنتون خوشحالم. حس میکنم که سالهاست میشناسمتون. خب در واقع همه این از لطف خودتونه. راستش از مصاحبت شما خیلی دارم لذت میبرم، چون بعضیا فکر میکنن که من آدم خشکی هستم. چرا شما از وقتی که اومدین ساکت نشستین؟ یه چیزی بگین دیگه. حس میکنم که شما از حرفای من خسته شدین. نه آقا اصلا اینطوری نیست. شما بذارید ساکت بمونه. اگه شروع به حرف زدن کنه ما مجبوریم ساکت بشینیم. امروز اولین باره که میبینمتون، ولی باور بفرمایید من و همسرم خیلی شما رو دوست داریم. درست میگم خانم؟ بله همینطوره کاملا. ولی آخه چرا به ما هم بگین بدونی؟ راستش قضیه از این قراره. فرقان فکر میکنه که خوب بودن عمران فقط به خاطر تربیت شما هست. آخه اون خیلی پسر زحمت کشیه، مثل پسرای این دور زمونه نیست. این که بخواد توی این سن اینقدر احساس مسئولیت پذیری کنه واقعا خیلی جای حرف داره. توجه کنید آقا زوها، من خودم یه آدم خودساختم. پدرم تاجر بزرگی بود، ولی من تا به امروز هیچی ازشون درخواست نکردم، حتی 1 روپیه هم نگرفتم. امروز که تو این جایگاه هستم همش به خاطر تلاش و لیاقت خودم بوده. واقعیت اینه که تمام این خصوصیات رو توی پسرتون عمران دیدم و من برای دخترم دنبال یه همچین پسری بودم و مطمئنم که عمران میتونه دخترم رو خوشبخت کنه. بله انشالله هیچ وقت پسرم این اعتمادتون رو سلب نمیکنه. حالا نمیخواین دخترمون رو بهمون نشون بدین؟ ببخشید خانم. عزیزم برو به ماریا بگو بیاد. انقدر حرف زدیم یادمون رفت که اینا برای دیدن ما که نیومدن، بلکه برای دیدن عروس آیندهشون اومدن. برو. باشه الان بهش میگم بیاد. برای چی انقدر تعارف میکنید؟ یه چیزی میل کنید. ممنونم. شما بفرمایید. بیا دخترم. سلام علیکم. علیکم السلام دخترم، بیا بشین. ماشاءالله ماشاءالله. مامان از صبح دارم بهتون زنگ میزنم. چرا گوشتون خاموشه؟ کجا رفتیم؟ مامان برای چی اینقدر ساکتیم؟ ببینم حالتون خوبه؟ من چیزیم نیست. میتونی یه لیوان آب بیاری؟ الان میارم. بفرما. مامان لطفاً به هم بگین.
مامان چرا اینقدر دستاتون یخه؟ چیزی رو ازم پنهون میکنین؟ مامان چه شده؟ دردانه ببین، دست مامان عین برف یخ زده. هیچی هم نمیگه که چی شده. مامان بگو دیگه چی شده؟ مامان حداقل یه چیزی بهمون بگین. آخه چی شده؟ حتما یه دلیلی داره این حالتون. چرا گریه میکنین؟ هیچی نشده، چیزی نیست. شما دوتا اینجا بشینید، من میرم استراحت میکنم. نه مامان، من پیشتون میمونم. گفتم که همینجا بشینید. ولی مامان دروغ به این بزرگی؟ چطوری به خودتون اجازه دادین اینطوری منو فریب بدین؟ من چطوری تو صورت دخترام نگاه کنم؟ بهشون چی بگم؟ نه شما نمیتونین این کارو با من بکنین. شما نمیتونین با من این کارو بکنین. مگه من چی کارتون کردم؟ تمام فامیلم و حتی از جونم هم بیشتر دوست داشتم که الان اینطوری دستمزد محبتای منو بدن؟ ای خدا، من تمام مشکلاتم رو فکر کردم امتحان تو قبول کردم. برای هر مشکلی صبر کردم، فقط به این امید که تو پاداش تمام محبتامو با خوشبخت کردن دخترام بدی. من فقط تنها خوشبختی دخترامو ازت میخوام. ای خدا، من تنها چیزی که میخوام خوشبختی دخترامه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. چی شده امجد؟ خیلی وقت اینجا ساکت نشستی. آخه به چی فکر میکنی؟ خاله فهیمه خونه مامانت چی کار میکرد؟ به من در این مورد چیزی نگفت. فقط در مورد مامانم پرسید که اون کجاست. انگار باهاش یه کار واجبی داشت. ولی وقتی که بهش گفتم مامانم خونه نیست، همون موقع رفت و چیزی هم بهم نگفت. انگار خیلی حالش خوب نبود. حس کردم که مریض شده. آره، منم دقیقا همین احساسو داشتم. حتی انگار یهویی سرش گیج رفت و حالش خیلی بد شد. یه مدت کمی همینطوری ساکت نشسته بود. منم براش یه لیوان آب بردم بخوره. فکر میکنم اصلا حالش خوب نبود. برای همین بهشون گفتم یکم اینجا استراحت کنین. ولی همینطوری بدون اینکه چیزی بگه رفت. تو اینم بهش گفتی که زندایی رفته برای عمران خواستگاری کنه؟ آره، پرسید کجا رفته. منم که اینطور. پس با شنیدن این حرفت حالش بد شده. منظورت از این حرف چیه؟ من که نمیفهمم. هیچی. کجا میری امجد؟ میخوام یکم بیرون بشینم.
الو بتول، خودم میخواستم همین الان بهت زنگ بزنم. دختر اینا از تصورات منم پولدارترن. فقط پولدار نیستن و آدمای خیلی خوبی هم هستن. وقتی دختره رو هم ببینی خوشت میان. به خدا توی 1000 نفر تک تکه. جدی؟ پس یعنی همه ی حرفاتون رو زدین؟ آره معلومه. فقط مونده تاریخ عروسی رو مشخص کنیم. ولی تو نگران نباش، قبل عروسی میبرم تا ببینیش. مامان، بعد رفتن شما خاله فهیمه اومده بود اونجا. چی؟ اون اینجا چی کار میکرد؟ تو که بهش چیزی نگفتی؟ چی رو نگفتم مامان؟ این که من رفتم برای امران خواستگاری کنم. اینو نمیگفتم پس چی میگفتم؟ مگه دیوونه شدی؟ چه لزومی داشت که بگی؟ فقط بهش میگفتی که مامانم خونه نیست. مامان آخه من از کجا بدونم چی رو باید بگم چی رو نگم؟ اون ازم پرسید خب منم بهش گفتم. آخه مگه تو بچه‌ای بتول؟ ازدواج کردی، باید اینقدر عقل داشته باشی که به چی رو بگی به کی چی رو نگی. تو خبر نداری که با این اشتباهی که کردی ممکنه چه بلایی سرمون بیاد. معلوم نہ تھا تم یوں ملوگے کتنے سہیں گے ستم آنسو بہیں گے سانسیں تھمیں گی کیسے چھپیں گے ہم. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.